سلام، عرض ادب و احترام خدمت شما عزیزان. مهرداد آهوران هستم، مربی و مدرس بین المللی فدراسیون جهانی شطرنج. با فصل سوم در خدمت شما هستم از کتاب شطرنج خود را بسازید نوشته آرتور یوسوپوف. خب در فصل سوم ترکیب‌های مربوط به عرض آخر رو بررسی می‌کنیم. موضوع ضعف عرض اول بازی شطرنج زیاد رخ میده، بنابراین مطالعه این گونه ترکیب‌های ماتی به خصوص سودمند هست. پیش شرط‌های نمونه‌ای این گونه ترکیب‌ها عبارت از موارد زیر هست: نبودن روزنه یا مفری در وضعیت قلعه، ضعف‌های عرض اول یا هشتم، یک ستون باز که سوارهای سنگین بتونن وارد عمل بشن و یک پیاده پیشرفته یا رونده که ممکنه به وزارت تبدیل بشه. در ترکیب‌های مبتنی بر عرض اول یا هشتم هیچ قربانی برای طرف حمله کننده به جهت تأمین کیش‌های مرگبار در عرض آخر، اون هم توسط سوارهای سنگین، چیز زیادی نیست. منحرف کردن و حمله دوگانه، توجه بفرمایید، منحرف کردن و حمله دوگانه مهمترین عناصر تاکتیکی در این گونه ترکیب‌ها به شمار میاد. میریم به سراغ یک بازی تماشایی توسط رشفسکی و فیشر سال 1970. در این بازی تماشایی و زیبا نوبت حرکت با آقای فیشر چه حرکتی رو انجام دادن؟ حرکت وزیر د4 کیش. خب چنانچه شاه به خونه H1 بره که باید بره، وزیر به خونه F2 میاد. تهدید ضعف عرض آخر هست، همونطور که مشاهده میفرمایید. سفید مفری برای شاه خودش نداره، چنانچه رخ به خونه G1 بیاد، با رخ E1 همراه میشه و بازی تمام شده است و آقای رشفسکی تسلیم میشن. میریم به سراغ تمرین بعدی، تماشای وضعیت بعدی رو با هم ببینیم. خب نوبت حرکت با سفید هست. رویارویی بین آقای گئورگیدزه و اسپاسکی رو شاهد هستیم سال 1959. خب نوبت حرکت با سفید هست. حرکت تماشایی رو انجام دادن سفید، حرکت F7. ملاحظه بفرمایید که چه حرکتی توسط سیاه انجام شده: رخ در F7 و بعد از اون رخ در رخ. چنانچه سیاه با رخ بزنه کارش تمومه، وزیر د8 کیش میدیم. با وزیر بزنه، وزیر توسط رخ گرفته میشه و شاه در رخ، وزیر میاد خونه E1 تا پیاده رونده آ رو کنترل بکنه. ملاحظه میفرمایید تهدید وزیر به خونه B7 هست و برد سفید قطعی. بریم با هم به تماشای مثال بعدی. بازی فیما بین آقای یوسوپوف و آندرسن، قهرمانی آلمان سال 1998. اینجا حرکت سیاه حرکت فیل E4 هست، یک حرکت جالب و خب به سبب اینکه سفید نمیتونه از عرض آخر خودش خوب مراقبت بکنه، این حرکت انجام شد. سفید با حرکت رخ در فیل، اسب بر رخ، وزیر و قربانی تماشایی وزیر در د4 انجام شد. ملاحظه میفرمایید رخ C8 بر روی فیل C1 نشانه رفته و فیل C1 رو هدف گرفته. همچنین عرض آخر سفید رو، وزیر در وزیر، رخ در وزیر، تهدید رخ D1 وجود داره که سفید با حرکت فیل C2 پوشش میده. بعد از اون رخ در اسب، رخ در و رخ در C3 حمله پیکانی به هر دو فیل زده شده. بازی بسیار زیبا و تماشایی از طرف آقای آندرسن دیدیم. فیل E3، رخ در و برتری از آن سیاه هست. میریم به تماشای دیاگرام بعدی. خب بازی پیش رو بازی هست فیما بین آقای بوریس گلفاند و آرتور یوسوپوف سال 1994 در زوریخ. ببینیم در این بازی چه اتفاقی افتاده. وضعیت رو ارزیابی می‌فرمایید، می‌بینید که ضعف عرض آخر برای سفید وجود داره. از این رو سیاه حرکت تماشایی اسب در پیاده F4 رو انجام میدن.
سفید اسب در اسب رو نداره بزنه. ببینیم که چه اتفاقی میفته. بعد از اسب در اسب ملاحظه میفرمایید که رخ در وزیر، رخ در وزیر، رخ و خب چنانچه اسب در رخ H5 زده بشه مات عرض آخر وجود داره و خب سفید فرصت دفاع از عرض آخر رو داره ولی خب متریال عقب مونده رو نمیتونه جبران بکنه. بازی زیبایی بود. میریم به سراغ تماشای مثال بعدی. دیداری فیما بین ویکمن یوچیچ سال 1955. نوبت حرکت با سیاه هست. عرض آخر سفید در حقیقت راه فراری براش وجود نداره. ضعف آخر به نوعی ضعیف هست و ببینیم که سیاه از این فرصت چطور استفاده کرده. حرکت فیل به خونه F4. قطع ارتباط در حقیقت بین رخ و وزیر انجام شد با این حرکت. حرکت رخ در فیل، حرکت اسب در رخ، وزیر و حرکت وزیر به 1. تنها راهی که برای سفید باقی میمونه حرکت وزیر C1 هست. بعد از وزیر در وزیر حرکت تماشایی رخ به خونه آهش که میتونه تکلیف بازی رو روشن کنه. ملاحظه فرمودید که ضعف عرض آخر خیلی از مواقع با تهدید مات میتونه منجر به گرفتن متریال بشه. بریم به تماشای مثال بعدی. آدامز توره سال 1920. نوبت حرکت با سفید هست. یک بازی زیبا و تماشایی. حتما در تاکتیک ها از این مثال زیبا قبلا دیدید، رویت کردید و با هم این تاکتیک تماشایی رو میبینیم. خب نوبت حرکت با سفید هست. وزیر J4. سیاه امکان پذیرش این قربانی رو نداره. مات عرض آخر رخ در رخ وجود داره. وزیر به خونه B5، وزیر به خونه C4. نه وزیر و نه رخ امکان پذیرش این قربانی رو مجدد ندارن. وزیر به خونه D7 میره. مجددا وزیر به خونه C7 میره. خب سیاه همچنان قدرت پذیرش این قربانی رو نداره. وزیر به خونه B5 و در ادامه خواهیم دید که سفید چطور این بازی رو خواهد برد. با حرکت A4 وزیر در A4 مجبور هست حرکت رخ به خونه E4 تهدید وزیر و خب هر یک از سوارهای سیاه که بخوان رخ رو بزنن تهدید ماتی ایجاد میشه. وزیر مجددا به خونه B5 میاد و در نهایت حرکت وزیر در خونه B7. راهی برای فرار وزیر سیاه باقی نمیگذاره. خب میریم به سراغ حل تمرین ها و کسب امتیاز توسط شما عزیزان. در تمرین اول، خب در این تمرین اول نوبت حرکت با سیاه هست. فیلم رو استاپ بفرمایید و حرکت صحیح سیاه رو حدس بزنید. خب عرض آخر سفید ضعیف شده و حرکت تماشایی رو سیاه انجام دادن. حرکت رخ در D4. چنانچه این حرکت رو دیدید یک امتیاز برای خودتون منظور بفرمایید. سفید در این وضعیت اسب رو به خونه F3 میاره. خب پاسخهای دیگه ای رو از طرف سفید بررسی میکنیم. چنانچه ملاحظه میفرمایید خونه C هم تحت کنترل مهره وزیر هست و چنانچه رخ یا وزیر سفید منحرف بشن از کنترل خونه E1 در حقیقت مات عرض آخر به وجود میاد. خب در این وضعیت اسب خونه F3 بعد از حرکت تماشایی رخ در رخ چنانچه وزیر زده بشه تهدید مات در عرض آخر به وجود میاد. برای کامل دیدن این ادامه یک امتیاز دیگه هم در نظر بگیرید. در مجموع حل و پاسخ این تمرین 2 امتیاز برای شما عزیزان ایجاد کرد. بریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. برد سیاه رو میخوایم پیدا بکنیم. فیلم رو استاپ بفرمایید و حرکت مناسب سیاه رو. حرکت ایدئال حرکت فیل در اسب هست و زدن رخ در وزیر امکان نداره. وزیر در رخ کیش
شاه به خونه چپ میاد، یک حرکت با علامت توسط سیاه. یک امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید، چنانچه این حرکت ایدئال رو دیدید. شاه به خونه G1، فیل F2 کیش، و این فرم ماتی هست که در تمرین‌های پیشین هم دیدیم. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. سفید شروع و برد رو برای خودش به ارمغان میاره. خب بعد از اینکه حرکت رو پیدا کردید، پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. رخ A8 تهدید زدن رخ F8 هست. بعد از رخ در رخ قربانی وزیر، مات ارز آخر. یک امتیاز هم برای این تمرین لحاظ بفرمایید. نوبت حرکت با سیاه هست. برد سیاه رو قراره ببینیم. حرکت وزیر E4 برای اینکه وزیر سیاه رو وزیر سفید رو عذرخواهی میکنم منحرف کنیم، از آچمز کردن رخ F7 دست برداره تا رخها آزادانه بتونن در ستون F فعالیت کنن. رخ E3 نمیتونه کمکی بکنه چون حرکت تعویض وزیرها و بعد از اون رخ در F1 مات زیبایی رو شاهد هستیم. برای دیدن این تمرین هم یک امتیاز در نظر بگیرید. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. حرکت فیل A4 تموم کننده کار. رخ قرار هست از خونه D1 تهدید جدی رو ایجاد کنه. خب این فیل قربانی شده و چنانچه این قربانی پذیرفته بشه، حرکت عالی وزیر به 5 به وجود میاد. تهدید وزیر هم بر روی خونه F1 هست. بعد از وزیر در وزیر، رخ D1 و مات در خونه F1. یک امتیاز هم برای این تمرین در نظر بگیرید. دیاگرام بعدی نوبت حرکت با سیاه هست. برای سیاه حرکت برد رو پیدا بکنید با استفاده از ضعف ارز آخر. خب حرکت برنده کاملا ساده هست. حرکت وزیر C2 مشابه این تمرین رو دیدیم و خب فیل به خونه F4، وزیر در رخ و ارز آخر غیر قابل دفاع هست. یک امتیاز برای حل و پاسخ صحیح به این تمرین. میریم به سراغ دیاگرام بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. مجددا ارز آخر سفید رو ملاحظه می‌فرمایید که ضعیف هست و حرکت برنده حرکت رخ C8. وزیر A5 نقش مهمی در این بازی داره. سفید امکان زدن وزیر یا رخ رو نداره. رخش رو به خونه F1 میاد که با وزیر در رخ مواجه میشه و ناگزیر به از دست دادن متریال یا مات در خونه C1 هست. برای پاسخ صحیح به این تمرین هم یک امتیاز لحاظ بفرمایید. تمرین بعدی نوبت حرکت با سفید هست. سفید شروع و میبرد با استفاده از ضعف ارز آخر. قطعاً به حرکت اسب E7 توجه فرمودید. چنگال رخ ارز هشتم اگر دور بشه تهدید مات به وجود میاد. رخ در رخ، رخ در اسب، وزیر در اسب. برای اینکه مانع و مدافع ارز هشتم اسب F6 بود. تهدید مات در G7، وزیر در وزیر، رخ D8 مات میکنه. چنانچه اسب خونه G6 بیاد، وزیر در رخ، باز هم اسب در وزیر امکان پذیر نیست به سبب اینکه رخ میتونه از D8 شاه سیاه رو مات کنه. برای حل این تمرین 2 امتیاز در نظر بگیرید، حل کاملش. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. برد سیاه رو میخوایم ببینیم. اسب در فیل، پذیرش اسب و اینجا حرکت F2. نمونه این رو در تمرین های درس با هم دیگه دیدیم. شاه کنار و حرکت رخ C1 پیاده و خب از دست دادن متریال یا مات، راهی که برای سفید تنها و تنها وجود داشت. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت از آن سفید هست. ببینیم در این تمرین چه اتفاقی خواهد افتاد. خب سفید حرکت تماشایی اسب D8 رو انجام میده برای تهدید مات رخ E8. ببینیم که چه پاسخی روبرو خواهد شد. رخ در اسب پیش بینی میشد این حرکت، رخ E8 و ملاحظه میفرمایید که تهدید مات غیر قابل دفاع هست. یک امتیاز هم برای این تمرین در نظر بگیرید. دیاگرام بعدی رو با هم ببینیم. سفید شروع و میبرد، به نوعی
مات در 5 حرکت. فیلم رو استاپ کنید و پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. سفید: حرکت وزیر در اسب رو انجام داده. تهدیدی که وجود داره تهدید فیل E3 فیل C5. بله، وزیر D4 کیش فیل E3. وزیر در رخ پیش بینی میشد و حالا حرکت تموم کننده وزیر در F8. خب بیرون نیامدن و عدم گسترش فیل C8 کار دست سیاه میده و بعد از پذیرش وزیر اجباری فیل C5 کیش و مات توسط رخ E8. یک امتیاز هم برای این تمرین در نظر بگیرید. میریم به سراغ آخرین دیاگرام از فصل سوم. نوبت حرکت با سیاه هست. حرکت تماشایی سیاه رو با همدیگه پیدا میکنیم، حرکتی که منجر به برد سیاه میشه و ضعف عرض آخر سفید رو آشکار میکنه. بله، حرکت وزیر F2 تهدید مشخص مات F1 چنانچه رخ در وزیر زده بشه که رخ E1 مات میکنه. اسب G3 و حرکت تماشایی وزیر کیش، رخ در وزیر اجباری هست، رخ در و مات در خونه F1. خب دوستان عزیز، امیدوارم از این فصل ضعف عرض آخر بهره برده باشید. موارد و جزئیات حمله در عرض آخر رو، ترکیب ها و تاکتیک هایی که در این مورد وجود داره رو به خاطر بسپرید، خوب یاد گرفته باشید و در بازی هاتون اجرا بکنید. به امید دیدار شما در فصل 4. خدا نگهدار.